یواش یواش میآید های نقطه باش میآید یواش یواش میآید های نقطه باش میآید فردین جان رسولی های رفیقاش میآید میگم لالا فرودن های رفیقاش میآید بدلایا ای بدلایا جان جان بدلایا پیوسته سر کالی نشسته جای خود تمره بسته نمیکنه چرا یاری نمیکنه دلش نمیشه نمیکنه این کاره چند فایده نداره میکنه لرکی بازی شبکایی دیگر نره